بچه ها سلام، من برگشتم با یک ویدیوی دیگه. امروز اومدم یه ویدیوی براتون بگیرم که چند ماه پیش بهتون قولشو داده بودم و هیم توی این چند ماه سراغشو میگرفتین ولی نمیشد بذارم. بهتون میگم چرا. این کرم پودر برند ایل ماکیاژ، اگر دارم اسمشو درست میگم، نگاه کنین این شکلی مینویسنش. اینو من چند ماه پیش خریدم. چرا؟ به خاطر اینکه حالا کسایی که اینجا زندگی میکنن میدونن هر مثلا 30 ثانیه یه بار این تبلیغش یه جا برای من میومد، چه تو اینستاگرام بود، چه مثلا تو گوگل بود، چه هر جا که میرفتم این تبلیغش میومد زیاد تو یوتیوب و اینا. بعد کلن این برند فقط آنلاین میفروشه تا جایی که من میدونم و مثلا اون نقطه قوتی که داره، حالا خودش میگه که داره و خیلی هم روش تمرکز میکنه، اینه که با پرسیدن چند تا سوال آنلاین میتونه کرم پودری رو انتخاب کنه براتون که از نظر رنگ دقیق رنگ شما باشه. یعنی مثلا در این حد که اگه شما برین تو سفورا یه آدم میکاپ آرتیست پروفشنال شما رو مچ کنه با یه کرم پودری، باز به خوبی این در نمیاد که شما برین این سوالا رو ازتون بکنم اینا. در همین من اینو وسوسه شدم که بگیرم هم واسه خودم که ببینم واقعا اگه مثلا همچی کاری بکنه خیلی باحال میشه، همین که به شما بگم. و موقعی هم که داشتم میخریدم، میگم چون ازش چند ماه گذشته، یادم نیست این کانسیلر باهاش مجانی اومد یا من خریدمش یا چی، ولی فکر کنم یه دونم خط چشم باهاش بود که اون گیفت بود که من اصلا نمیدونم اون چیکارش کردم اصلا. یه خوبی دیگه که داره اینه که میگه شما وقتی که این کرم پودر رو میگیرین 2 هفته وقت دارین که مجانی اینو تست کنین، براتون میفرسته، فقط $5 ازتون پول شیپینگ میگیره. اگر خوشتون اومد خواستین نگهش دارین که نگهش میدارین، اون وقت مثلا کارتتون رو چارج میکنه و پولش رو میگیره. اگر نخواستین پسش میفرستین بدون اینکه هیچ پولی داده باشین. حالا من چرا چند ماه طول دادم که بخوام بیام اینو براتون ریویو کنم؟ به خاطر اینکه اون موقعی که من سفارش دادم و اون کویزشو دادم و رنگم خواب کردن و فرستاد، دقیقا رنگ الانم بودم. بعد رفتیم مسافرت و من تیره شدم و نمیدونم برونزه شدم و اینا، دیگه مطمئن بودم که این رنگش بهم نمیخوره. یه من نمیخواستم با یه رنگ دیگه بیام بعد بگم ایوا این چرا رنگم نیست و نمیتونستم مثلا درست حسابی ریویوش کنم. و فکر میکنم مدلای مختلفم داره برای پوستای مختلف، به خاطر اینکه از من پرسید مثلا که میخوای چیکار کنی، پوستت خشکه، میخوای مات باشه، میخوای براق باشه، مثلا این جور چیزا رو هم پرسید. برای همین فکر کنم مثلا برای پوست چرب و خشک و فلان و اینا چیزای مختلف داره. من یک بار البته اینو موقعی که اومد تست کردم، نمیگم که چی شد، که دوباره الان فرش بعد چند ماه دوباره بزنیم ببینیم کار میکنه. این رنگی که برای من فرستاد 095 woke up like this و این نوشته made in Italy. 2 تا پامپ دیگه که یه ذره میبینی همین اول زرد به نظر میرسه، ولی خب من چون صورتم باید با بقیه بدنم مچ بشه، معمولا کرم پودرهایی که باید بزنم یه خودشون توشون باید زردی داشته باشه. ولی اتفاقا یکی دیگه هم که منو خیلی چیز کرد که اینو بگیرم، میدونیم کی بود؟ علی شیرین، دختر خاله علی، یه دفعه گفتش که آره من یه برندی پیدا کردم که این کرم. گفتم چه کرم پودری زدی؟ گفت آره از این برند با آنلاینه و فقط کویز میده. چون من میگم مثلا 100 بار دیده بودم تبلیغاشو این ور اون ور، ولی هیچ وقت مثلا اعتماد نمیکردم که بخرم. بعد شیرین که گفت خوب بود، گفتم واقعا آخه خوب بود و اینو، گفت آره. ولی مثلا شیرین میدونی دختر خاله علی اونجوری خیلی مثلا آرایش کنه، مثلا خیلی آرایش نچرال و طبیعی مثلا روزانه میکنه. حالا باید ببینیم که برای آرایش های بیشتر یا مثلا مهمونی اینا مثلا چجوریه. خب من اون چیزی که یادمه از اون بار اولی که من استفاده کردم، اتفاقا یه ذره ناامید شدم از اینکه رنگش به من نمیخورد. حالا اینکه الان این رنگش داره به من میخوره یک مسئله یه، مثلا شاید نیم درجه تیره است، میبینی اگه بخوام مثلا اینو اینطوری حساب کنی، ولی خب کانسیلر بزنی و فلان اینا میشه مثلا درستش کرد. خب ببین من الان اینو زدم، میگم نسبت به چند ماه پیش اون موقع که من زدم یه ذره رنگش برام خوب نبود، نه چه اتفاقی افتاده، من رنگم عوض شده یا چی، ولی الان رنگش خیلی خوبه. یعنی واقعا این کردیتو باید بهش داد، نمیتونم ایرادی بگیرم از رنگش، هم از نظر آندرتونش خوبه، هم از نظر تیر روشنی و اینا. حالا میگم یه نیم درجه شاید کمتر میتونست شاید روشن‌تر باشه، ولی اصلا نمیدونم دارن مثلا یه ذره روشن‌تر از این یا نه، واقعا فقط یه اپسیلون روشن‌تر باشه. ولی اون از نظر رنگ، از نظر خود کرم پودر خیلی خیلی بذاری بیارم اتون جلو.
ببین میبینی رو پوست فوق‌العاده سبکه، یعنی مثلا با اینکه من دوتا پمپ زدم خیلی خیلی سبکه، اصلا لایه کلفتی روی پوست نیست، وقتی دستم میزنی اصلا انگار هیچی نزدی. خب از نظر حالا مثلا تکسچر و اینا، از نظر کاورم میتونم بگم کاورش چون دوتا پمپ زدم، یعنی مثلا قشنگ زیاد، حالا زیاد که ولی یه مقدار متوسط رو به خوب زدم، کاورش میتونم بگم مثلا مدیومه، تازه به زور مدیومه. ولی الان برای اینکه ما کامل ببینیم این اگه مثلا بیشترم بزنیم کاورش تا کجا کش میاد، من یه پمپ دیگه اضافه میکنم. خب و اینم بدونی سه تا پمپ از یه کرم پودر مثلا مقدار خوبیه، یعنی هنوز اونقدر خیلی زیاد نیست. خیلی کرم پودرها رو مثلا تو مجبوری اصلا چهار تا پمپ بزنی تا قشنگ همه پوستتو بگیره و مثلا کاور کنه و اینا. ولی نگاه کن آره، الان که دارم یه ذره دیگه اضافه میکنم کاورش بیشتر شد، این الان مدیوم به بالا کاورش. بعد فینیشش هم حالا اینجا که الان دیگه کاملا خوش شده و اینا، میبینی اونقدر نه ماته، ماتو مثلا خشکه، نه براقه، خیلی کاور طبیعی، یعنی خیلی فینیش طبیعی داره از نظر وقتی که خوش میشه و اینا. یعنی اومده بودم این ویدیو رو بگیرم که بیام به جنگ این کرم پودره ها ولی هرچی میگذره بیشتر سورپرایز میشم. چرا پس دفعه پیش؟ چون مثلا دفعه پیش واقعا از این خوشم نیومد، برای همین مثلا خیلی مثلا ذوق نداشتم که بیام بوده بود و ویدیوشو بگیرم. ولی بعد که دیدم گرم پوستم به رنگش میاد، یعنی پوستم به رنگ اون موقعی که بودم میخوره، گفتم خب بیا اینو مثلا بگیرم دیگه. خب حالا این فعلا این تا اینجا کرم پودره، بریم سراغ کانسیلره. کانسیلر اسمش هست شماره 6، اسمش یکم بی‌تربیتیه، F I'm flawless. این اسم کانسیلر است، اینم کانسیلرشه. او ببین کانسیلره خیلی توش صورتی داره. یه نظر مقدارم من همون مقداری رو زدم که مثلا همه کانسیلرامو میزنم. اینم الان بلند میکنیم میبینیم که خب ببین همین اول که دارم اینو بلند میکنم معلومه که کاورش اینم باز مدیومه، یعنی کاورش خیلی بالا نیست. خب حالا البته خوش بشه یه دور دیگه بزنم شاید بشه اینم بیلداپش کرد، یه ذره کاور بشه اضافه کرد، ولی همین اول با این که زیاد زده بودم خب میبینی خیلی طبیعی و خیلی سبک و ایناه، ولی خب کاور آنچنانی نداره. برای همین اگه زیر چشمتون خیلی سیاهیش زیاده این جونی نداره که بخواد بپوشونه. خب ببین این الان خب خیلی طبیعیه و خیلی مثلا همه چی نشراله و اینا، ولی این زیر چشم من خب سیاهیش با اینکه حالا خیلی هم وحشتناک نبود از اول، ولی خب هنوز داره یه ذره خودشو نشون میده. برای همین من یه ذره دیگه از این کانسیلر اضافه میکنم که ببینیم میشه اینو بیلد آپش کرد یا نه. اینم بدونین وقتی اگر که میخوان مثلا یه ذره کانسیلر اضافه کنین، دیگه فقط اون جاهایی رو اضافه کنین که مثلا سیاهی داره، بر ندارین دوباره به کل زیر چشمتون بزنین. خب اینم یه دوره دیگه خیلی راحت بلند میشه. ببین کاورش اضافه شد، کاورش خوب شد. هنوز من نمیتونم به این بگم فول کاور، یعنی با اینکه دیگه زیاد زدم، چون دیگه بیشتر از این که نمیشه زد. برای همین کلا من اینو تو دسته کانسیلرای فول کاورج قرار نمیدم. چیز بدی هم نیست چون همه آدمای جهان احتیاجی به یه کانسیلر خیلی سنگین با یه کاور خیلی بالا ندارن. خیلی اصلا ترجیح میدن چیزی مثلا سبک‌تر باشه. ولی من الان کاری که میکنم اینه که پوستمو فیکس میکنم مثلا همیشه با یه پودر فیکس مات زیر چشممو و با یه چیز خیلی لایتم بقیه صورتمو فیکس میکنم و میام بهتون فیکس شدهشو نشون میدم. حالا الان اینو ببینین که هیچ پودری روی صورت من نداره، خداییشم خوشگل روی پوست. خب اینم بعد از فیکس کردن پوست، من هیچ مثلا روژگون برونزر اینا هیچی نزدم و فقط فیکس کردم صورتو، دیگه الان کاملا ماته و فیکس شد و یعنی خوشگل دیگه، اصلا حالت چسبونکی هم نداره. حالا من برم آرایشم رو تکمیل کنم، دوباره برگردم کامل شده آرایشم ببینیم. روم نمیشه به خودتو دوربین نگاه کنم
لنز گذاشتم اصلا حس میکنم یه آدم دیگه شدم. امروز اصلا کلا رو چی میگم مود تنوع بودم، بعد آرایشه رو کردم و اینا، خیلی هم بامزه است. حالا خود آرایشه رو خیلی دوست دارم ولی لنز رو نمیدونم که چه احساسی نسبت بهش دارم. حالا شما نظرتون رو توی کامنت ها بنویسین. کلا من اگر خیلی چند ساله دارین من دنبال میکنین میدونین که من فکر کنم در کل این سالا شاید مثلا 3 بار لنز گذاشته باشم، یعنی مثلا این بار سوم یا چهارم. خلاصه این آرایش من الان تکمیله. حالا این قسمت چشمشو فیلم گرفتم، توی ریل تو اینستاگرام پست کردم اگه میخواین اونو ببینین. ولی با این که مثلا تقریبا یه ساعتی گذشته از آخرین باری که شما منو دیدین، این کرم پودر هنوز به قوت خودش باقی ماته. یه چیزی رو که من ازش میترسم اینه که ممکنه در چند ساعت آینده، حالا معلوم میشه ببینیم پیش بینیم درسته یا نه، ولی یه خورده خشک بشه روی پوست. چون که همین الان با اینکه من پودر خیلی کم زدم، خیلی خیلی کم زدم، یه ذره احساس میکنم رو پوست خشکه. ولی من الان میرم شما رو دوباره یه چند ساعت دیگه میبینم. خب سلام علیکم، دوباره الان یه 4-5 ساعت گذشته از آخرین باری که من با شما حرف زدم. فقط چند تا توضیح باید بدم. یکی اینکه این اکیلا رو من بعدن اضافه کردم به خاطر اینکه می‌خواستم بعد از یعنی تو این فاصله می‌خواستم عکس بگیرم، این یک. دو اینکه موجه هامو کندم چون الان دیگه یک نصف شبه و دیگه کندم شد به خاطر اینکه اینا رو می‌بینی ما اومدیم خونه از کارخونه، بعد داشتیم شام برای خودمون سری ردیف می‌کردیم که بخوریم و اینا، یهو نمیدونین چه اتفاقی افتاد. من فقط با صدای جیغ علی جیغ زدم و بعد این اتفاق افتاد. ببین تو آشپزخونه هست، من از پشت پنجره آشپزخونه میرم، حواسش نیست یه بد بترس. عشق من فلا دل تو سنگ ساری تو سرا خوب بیدی قلبم و جلا تو که کشی ما را یه جا و صفا حتی دلت کجایی؟ الان چطور اومدی؟ اصلا قرار نبود سامی بیاد. وای خدای این بشر هر دفعه یعنی سکتت میده. دیگه اومده بود یکی دو نمیدونم دو سه روزی هست و دوباره میره، دوباره یه دو هفته بعدش میاد. ولی خلاصه این بود، اولش که انقدر ما ترسیدیم، بعدش که ویدیو رو دیدیم انقدر خندیدیم که همینجوری از صورت من اشک میومد. ولی به خاطر اینجوری شده. ولی ببین الان که چند ساعت گذشته، خب مثلا اینجاها روی تیزون و روی بینی و اینا خب برق افتاده، یعنی اونقدر کنترل چربی نداره، ولی خب افتضاح هم نیست، یعنی میدونی یه برق مثلا کمی افتاده. کانسیلره زیر چشم جمع نشده اصلا، که این یه چیز خیلی خوبیه. با اینکه میگم من کلی از صورتم اشک اومد، نمیدونم اینا همه به هم ریخته اینا، ولی کانسیلره نه پاک شد نه مثلا توی چروکا جمع شده، نه زیر چشممو خوش کرده، نه چروکا رو بدتر کرده و اینا، هیچ کدوم از اون اتفاقا نیفتاده. و کرم پودرم ببین اونجاهایی که خب برق افتاده که هیچی، ولی اونجاهایی که پوست من یه ذره خشک‌تره در کل حس میکنم یه ذره خشک، یعنی اون اتفاقی که پیش بینیشو میکردم در حد ملوی افتاد. فکر میکنم بیشتر مثلا واسه کسایی که پوستشون نرماله خوبه و کسایی که خیلی هم مثلا کاور بالا نمیخوان که بخوان همه چی و همه گناهای گذشته و آینده و همه اینا رو بپوشونه. ولی اینم بهتون بگم من خیلی به دید نقد به این کرم پودر نگاه کردم، ولی خب رنگش خوب بود، در کل فینیشش روی پوست خوب بود، موندگاریش بد نبود، مثلا یه چیز خیلی متوسطی بود. کاورش هم که بهتون گفتم، گفتم که شما هم در جریان این کرم پودر بذارم اگر که میخواستین بهش فکر کنین که حالا بگیرینش یا نگیرینش، و امیدوارم این ویدیو کمکتون کرده باشه. دیگه همین دیگه. ولی حالا اینم بهتون میگم اگه قرار باشه یکیشو فقط انتخاب کنم که مثلا کدومو بگیرم، کانسیلر رو ترجیح میدم به کرم پودر. دیگه همین دیگه، من میرم و شما رو توی یک ویدیو دیگه میبینم. فعلا خدافظ.